خب یکی از فرقایی که این خودرو اکستریم داره با خودروهای دیگه این وی ایکس هست در این خودرو. با خودروهای دیگه مثل تیگو 8 و مابقی این خودروها که ادعاشون میشه، ما اینجا جای 2 تا صندلی دیگه میبینیم که در تیگو 8 و باقی خودروها به زور وا میشه و مجبوریم که صندلی ها رو بکشیم، ولی اینجا 2 تا بیلک داره، 1 و این هم 2. این خیلی راحت صندلی ها باز میشه، برعکس تیگو 8 و تیگو 7 و باقی محصولات که واقعا این جزو یکی از آپشن هاست که الان هم میتونیم اینها رو ببندیم و خیلی راحت جایگذاری بشه همه وسایل ها. خیلی ممنونم، درش هم ببندیم و بریم.